دوستان عزیز السلام علیکم، شما رو بازم خوش آمدید میگم با آشپزخانه نوری علی. پیشواز ماه مبارک رمضان یک غذای بسیار جدید در نظر گرفتیم که عبارت از اسپرینگ رول است که بسیاری ما شما عادت داریم که با افطار یک چیزی میخوریم. چیزایی که ما با پخته کردن اسپرینگ رول ضرورت داریم عبارت از کرم است، البته کرم تازه است، سردک است و مرچ دلماست که البته ما دو رنگ در نظر گرفتیم، یکی سرخ و یکی زرد. چیکن برست است یا سینه مرغ است. مرچ دانه‌دار یک قاشق چایخوری، مرچ سیاه یک قاشق چایخوری، نمک حسب ذائقه قدر که شما دوست دارید و سویا ساس یک قاشق کلان تامخوری، وینیگر یعنی سرکه سفید یک قاشق و اینجا ما آرد ماندیم به خاطر که اسپرینگ رول وقتی که بسته میکنیم از این آرد ضرورت داریم و همچنان خود خمیر اسپرینگ رول است که ما اینجا جدا کرده از زیر از این تکه ماندیم که قاق نشه. به خاطر که باید چیکن برست ما نرم بسازیم، ما اینجا او مانده بودم امروز یک دانه پیاز که ذره مزه‌دار شود و یک قاشق نمک چایخوری در بینش انداختیم. این تقریبا به مدت یک 15 دقیقه میمونم که خوب خود نرم کنه. دوستان عزیز تا وقتی که سینه مرغ دو یخنی انداختیم نرم شود، ما تمام این ترکاری خود را خرد و ریزه میکنم. دوستان عزیز ما کارایی را در سر مخمون گاز ماندیم، تقریبا 2 قاشق تامخوری روغن انداختیم. این حالا می ترکاری که من دارم امروز روغن سرخ میکنم. البته ترکاری ها را بسیار سرخ نمی کنیم، تنها یک مقدار می خواهیم که نرم شود و درجه حرارت ما در میدیم موندیم یا در سی وسط موندیم که ترکاری ها نسوزه. این ما کرم انداختیم، کرم فقط 1-2 دقیقه امروز روغن سرخ می کنم و مواد خشک ما که عبارت از مرچ چی چیزاست امروز اضافه می کنم. قبلا گفتم که ما یک قاشق چایخوری مرچ سیاه میندازم، یک قاشق چایخوری مرچ دانه دار، اگر شما دوست ندارین نندازید، همچنان نمک به قدر ضرورت. تمام مواد با هم خوب مخلوط میکنیم، فقط به مدت 2 دقیقه ایره خوب هم مکس میکنیم و میمانیمش که ذره تفت بگیره. دوستان فراموش نکنیم که نمک مقدارش کم انداختیم به خاطر که یک قاشق کلان سویا ساس مندازم و سویا ساس هم خودش نمکی است و همچنان یک قاشق تامخوری سرکه سفید خوب هم مکس میکنیمش. دوستان عزیز تقریبا مدت چیز کم 8 دقیقه را گرفت که تا این ترکاری نرم شد. حالا من گاز خود گل میکنم و این تقریبا به مدت 10-15 دقیقه میمانم که خوب سرد شود ترکاری ما. دوستان عزیز امروز می مقدار آرده که ما در نظر گرفته بودم، حالا یک کمک آبم بهش مخلوط میکنم. البته باید بگم که به خاطر چسباندن گوشه های اسپرینگ رول است. البته یاد ما به این شکل تبدیلش کردم، یعنی مثل یک پیست وار شده که امروزی من گوشه های اسپرینگ رول بسته میکنم. این حال یک قاشق از همین ترکاری بابا که جور کردیم یا پخته کردیم در بین از خمیر میمانم، البته به یک گوشگکش یک بغل از این دور میتونم دیش خوب طرف پایین پچقش میکنم و بعد از او 2 بغل دیگه از ایره باید به این شکل دور بدیم که بغلای اسپرینگ رول بسته شود و باز ایره یک تو دیگه میتیم. البته اینی قسمت است که من از این خمیر خود استفاده میکنم. البته بغلای از ایره خوب از این خمیر میزنم که بسته شود. به شکل دوستا ببینید که بغلش بسته شده و
اسپرینگ رول ما خوب سعی بسته شد. یک دیگم جور میکنم که یک قاشق از می ترکاری و مرغ که جور کرده بودیم در بغل که از این خمیر خود میمانیم و این کنجش دور میتیم در سرش و خوب در طرف پایین پچقش میکنیم. یک رولر که کلان اینجا میتیم و بعد از او این دو بغلش دور میتیم در سرش به این شکل و خوب یک رول دگان اینال امی خمیر در بغلای ازی میزنیم و این باز یک رول کلان میتیم که بخیر بسته شد به این شکل. همگی طرف بالا و پایان کلش بسته شده. به این شکل دوستان من کل از این جور میکنم و بعد از او با شما نشان میدم که چی میکنم. من تمام اسپرینگ رول ها مغزش مابینش پر کردم. من روی مواد که جور داشتم اینال روغن رو میجا بماندیم در کارای روغن هم تقریبا گاه هسته و من تمام از این اسپرینگ رول ها در بین روغن هم دست میکنم و با شما نشان میدم. و چک میکنم هر بغل اسپرینگ رول باید پخته شود یا سرخ شود به این شکل. ببینید به این شکل اسپرینگ رول سرخ شد یعنی که پخته شد. اینه میکشم در سر غوری در تاول پیپر میمانم که روغنایش جذب کنه. هر کدامش پخته شده باشه اول اموره میکشم. دوستان نهایت عزیز این بود اسپرینگ رول که من امروز بر شما طرز تهیه‌اش نشان دادم. امیدوار هستم که خوشتان بیاید پخته کنین و در ماه مبارک رمضان با فامیلای عزیزتان نوش جان کنین. این بود ویدیوی امروز من. انشالله تا ویدیوهای بعدی همگی شما دوستان را به خدای پاک میسپارم. امیدوار هستم چینل من سابسکرایب کنین و کامنت بگذارین و تشکر میکنم از شما. روز شما خوش. لولیا.